سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزهاتون رو به خوشی سپری کنید و هیچ وقتتون رو برای انتقام گرفتن تلف نکنید. کسانی که به شما صدمه زدن در نهایت با کارمای خودشون روبرو میشن. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. به حسن و خلق و وفا کس به یار ما نرسد، تو را در این سخن انکار کار ما نرسد. اگرچه حسن فروشان به جلوه آمده اند، کسی به حسن و ملاحت به یار ما نرسد. به حق صحبت دیرین که هیچ محرم راز، به یار یک جهت حق گزار ما نرسد. هزار نقش برآید ز کلک صنع و یکی، به دلپذیری نقش نگار ما نرسد. هزار نقد به بازار کائنات آرند، یکی به سکه صاحب عیار ما نرسد. دریغ قافله عمر کانچنان رفتند، که گردشان به هوای دیار ما نرسد. دلا ز رنج حسودان مرنج و واثق باش، که بد به خاطر امیدوار ما نرسد. چنان بزی که اگر خاک ره شوی کس را، غبار خاطری از رهگذار ما نرسد. بسوخت حافظ و ترسم که شرح قصه او، به سمع پادشه کامگار ما نرسد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در اوایل حبس خواجه قوام الدین وزیر شاه شجاع سروده شده که از مردهای بزرگ دوره آل مظفر بوده. حافظ در بیت اول از زیبایی، خوش اخلاقی و وفاداری ایشون صحبت میکنه که هر کسی نمیتونه این ویژگی ها رو داشته باشه و این ویژگی ها رو در این شخص هم نمیشه انکار کرد و در ادامه به ویژگی های دیگه از جمله رازداری، دلپذیری و بقیه اشاره میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه قدر همدل و همراه خودتون رو بدونید. اون شخص بسیار شما رو دوست داره و سعی کنید بهش محبت کنید. هدفی که در سر دارید، نیتی که بابت اون فال گرفتید، هدفی ارزشمنده و با تلاش و پشتکارتون میتونید بهش برسید. اما یادتون باشه که در زندگی باید برنامه داشته باشید. به هدفتون فکر بکنید، بهش پر و بال بدید، برای رسیدن بهش تلاش بکنید و از کارهای بیهوده دوری بکنید. وقتتون رو الکی تلف نکنید و سعی کنید توقعتون رو از اطرافیانتون کم بکنید و انتظار حمایت از هیچ کس جز خودتون رو نداشته باشید. در مورد نیتتون، همونطور که گفته شد، نیت با ارزشی هست و با اراده و دقتی که دارید، اگر صبر و حوصله هم داشته باشید میتونید به نیتتون برسید. در مورد شریک احساسیتون، در مورد رابطه احساسیتون، حافظ میگه دلبری زیبا، مهربان و با محبت دارید یا نصیبتون میشه که حاضر نیستید با هیچ کس و هیچ چیز اون رو عوض بکنید. با این شخص یک زندگی شاد، پرنشاط همراه با آرامش رو خواهید داشت و باید قدر و ارزش اون زندگی و اون شخص رو بدونید. در بیت 8 که حافظ گفته چنان بزی که اگر خاک ره شوی کس را، غبار خاطری از رهگذار ما نرسد. اینجا حافظ میگه طوری زندگی کن که اگر در راه کسی مثل غبار بودی،
گرد و غبار و کدورتی روی آینه دل کسی ننشونی و باعث رنجش و ناراحتی اطرافیانت نشی. شما فردی منظم، دقیق، حرمتگزار و کاردان هستید، پر انرژی هستید و حس مسئولیت دارید. اگر دیگران ارزش حمایت شما رو نمیدونن، ناراحت نباشید. این مهر و محبت، این خصوصیات اخلاقی شما هست که شما رو متمایز میکنه و در واقع شخصیت شما رو شکل میده. اجازه ندید با بدرفتاری بعضی از افرادی که در اطراف شما هستن، با قدر نشناسی یک سری آدمی که در اطراف شما هستن، بخواید خصوصیات و خصلت‌های خوبتون رو کنار بذارید. همیشه در زندگی هممون افرادی هستن که به ما حسادت میکنن. بهتره به طعنه‌ها و حرف‌های حسودان توجه نکنید و همونطور که حافظ همیشه بهتون توصیه میکنه کار درست خودتون رو انجام بدید. دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید در حال حاضر براتون توصیه نمیشه و بهتره یک مقداری دست نگه دارید. در مورد تغییر شغل یا تغییر مکان هم باید بگم تغییر شغل براتون اتفاق میفته و پیشنهادهای خوبی بهتون میشه، اما در مورد تغییر مکان بهتر دست نگه دارید. در حال حاضر زمان مناسبی نیست. و دوستانی که نیت مهاجرت یا نیت سفر داشتن، باید بگم یک موقعیتی برای شما پیش میاد و شرایط خوبی رو براتون ایجاد میکنه. بهتر شک و تردید رو از خودتون دور بکنید. شاید ظاهر امر سختی هایی رو برای شما رقم بزنه، اما در پس همه این سختی ها و بعد از مقاومت های شما آرامش براتون حاصل میشه. حافظ میگه شما فرد قدرشناسی هستید و اگر از کسی محبت ببینید تا پایان عمرتون محبت اون شخص رو فراموش نمی کنید و در صدد جبران محبت اون شخص هستید. این اخلاق پسندیده و این صفت خوب شما هست که خیلی اوقات در کارهاتون به کمک شما میاد و باعث میشه کارهاتون راحت تر پیش بره. ثابت قدم باشید، پایداری از خودتون به خرج بدید در مورد نیتتون، هدفتون و کاری که قرار هست انجام بدید. مطمئن باشید اگر در این راه ضرر و زیان مشکلی هم شما رو تهدید بکنه، به راحتی اون مشکلات رو از سر میگذرونید و به زودی تمام مشکلات براتون جبران میشه و میتونید به مقصدتون برسید. در آخر هم حافظ میگه برای رویارویی با اون چیزی که در راه رسیدن به هدفتون باهاش مواجه میشید، باید مقاومت داشته باشید و تحمل خودتون رو افزایش بدید. با اولین شکست، با اولین مشکلی که روبرو شدید، خودتون رو نبازید، روحیتون رو از دست ندید و این خودتون هستید که میتونید به خودتون امید و انگیزه بدید و دوباره به راهتون ادامه بدید تا نتیجه دلخواه براتون حاصل بشه. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره، برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم، در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.